سلام به شما دوستان شعر داستان، خوش اومدید به چهارمین داستان شاهنامه پادشاهی جمشید پسر طهمورث دیوبند که اعلام خدایی کرد. ممنون میشم قبل از شروع با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنید. من حمید هستم، اینجا کانال هزار یک شب. تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. طهمورث دیوبند پدر جمشید توانست با فر یزدان و وزیر خود شهراز بر دیوان حمله کند و اهریمن را به بند کشید که این قسمت رو میتونید از لینک درج شده مشاهده بفرمایید. و پس از 30 سال حکومت از این دنیا برفت. حکیم ابوالقاسم فردوسی پادشاهی جمشید را چنین نقل میکنند که جمشید پسر طهمورث دیوبند به جای او بر تخت پادشاهی نشست و به رسم پادشاهان کمر شاهی بر میان بست و تاج بر سر گذاشت. جمشید شاه نیز مانند پدر و اجداد خود کمربسته خدمت به مردم میکرد. جهان را به نیکی و دینداری روی آورد و خصومت و داوری را از میان برد. دست بدکاران را از بدی کوتاه کرد و به رسم پدرش طهمورث دیو و پری از او اطاعت می کردند. پس جان و دلها را به سمت روشنی راهنمایی کرد. جمشید شاه ابتدا به ساختن جنگ افزار پرداخت. آهن را نرم کرد و از آن کلاهخود جوشن و زره و پوشش زره‌ای برای اسب ساخت و 50 سال وقت خویش را صرف این امور کرد. پس از ساخت جنگ افزار به مردم آموزش تافتن و رشتن از ابریشم و کتان و مو و پشم داد تا از آنها پارچه های گوناگون تهیه کند و این امور سامان گرفت. روزی جمشید شاه بزرگان جامعه را جمع کرد و مردمان سرزمین را به 4 بخش طبقه بندی کرد. گروه اول کاتوزیان که کارشان پارسایی و پرستش خداوند بود جایگاهی رفیع در کوه برگزید و به آنان لقب روحانی داد و نگهبان آتش کرد. کاتوزیان به جمشید شاه گفتند تو فر یزدانی و جایگاه والا داری. گروه دیگر که جنگاوران و دلیر مردان بودند پایگاهی برای آنها بنا نهاد و وظیفه ایمنسازی کشور و برپادارنده آیین مردی و پهلوانی را به آنها داد و عنوان لشکری و سپاهی به آنها اعطا کرد. سرلشکر خطاب به جمشید شاه گفت فرمانت را با جان پذیراییم. زمین‌های حاصلخیز در روستا را برای گروه سوم که اهل کشت زراعت بودند اختصاص داد و آنها را بدان سفارش کرد و دسته چهارم پیشوران یا صاحبان اصناف و کسبه آنها را در بازار جای نهاد تا به کارشان که تجارت بود بپردازند و آنها را صنعتگران نام نهاد. و پیشوران به اون گفتند هرچه مال و ثروت به دست آوریم از آن توست که تو ابد پادشاهی. بدین صورت 50 سال زمان گرفت تا هر کس مایه و اندازه خیش را بداند و هر یک از این طبقات را پایگاه و مرتبه خاص در نظر گرفت. بعد از آن جمشید شاه تصمیم میگیرد قصر و بارگاهی مجلل بسازد که هیچ آدمی توان ساخت آن را ندارد. پس به ناچار عازم محل دیوان شد. به نزد دیو رفت و به او یادآور عهدش با پدرش طهمورث شد و به او گفت امری هست که از آدمی ساخته نیست و تو توان ساخت آن را داری. میخوام قصر و بارگاهی بسازی که در 7 اقلیم هیچ همانندی نداشته باشد. پس به دیوان دستور داد تا خاک را با آب سرشت کنند و از آن خشت بسازند و از خشت سنگ و گشت دیوار بنا کنند و کاخ و ایوان و گرمابه و خانه ترتیب داد.
سپس در معدنها شروع به کندن کردند و گوهرهای مثل یاقوت و زمرد و سیم و زر یافت و در کاخ به کار برد. بعد از آن به عطرها روی آورد و بعد به چاره دردها و درمان بیماریها پرداخت و پزشکی را باب کرد و کشتی ساخت و از هر کشوری به کشور دیگر از روی آب سفر می کرد. پس از این کارها تختی بلند زینت شده با گوهرهای فراوان ساخت و بر آن تخت نشست و به دیوها دستور داد تا وظیفه حمل آن را بر عهده بگیرند. پس دیوها آن را برداشتند و به هوا بردند. مردمان سرزمین نیز بر او گوهرافشانی می کردند. 50 سال نیز در این امور صرف شد و قصر جمشید شاه که توسط دیوها ساخته شده بود آماده شد. سال نو و روز آغاز فروردین ماه رسید. فرمان داد تا جشن بزرگی برپا کنند و خود وارد قصر شد و بر روی تخت نشست و آن روز را روز نو نامید. جشن نوروز این چنین از او به یادگار مانده است. جمشید 300 سال با چنین وضع و حال زندگی کرد. مردمان نیز آسوده و بی درد و رنج زندگی می کردند. کسی بیکار نبود و درمندی نداشت. جمشید شاه بر تخت می نشست و دیوان او را به هوا می بردند و همه شکوه و جلال او را تحسین می کردند. جمشید شاه به خود توجه کرد. همه جهان را بنده و مطیع خود دید. ناگهان خودپسندی و تکبر و غرور اندک اندک سراسر وجود او را در بر گرفت. روز دیگر جمشید شاه تمامی بزرگان شهر را جمع کرد. کاتوزیان، لشکریان، کشاورزان، پیشوران. به همه آنها گفت هنرها در جهان همه از من به وجود آمده. گیتی را به خوبی آراستم و حتی خواب و راحتی شما از من است. مرگ را نیز از شما برداشتم و چون چنین چیزی است باید مرا خداوند بخوانید و من را پرستش کنید و هر کس مرا پرستش نکند از اهریمن است. بزرگان چون این سخنان را شنیدند خاموش شدند و مطیع اوامر جمشید شاه شدند. با این حال و خیال باعث شد تا فر یزدانی از او جدا شود و مردم آرام آرام از شاه روی برگرداندند و طی 23 سال سپاه جمشید شاه یک سره از هم پراکنده شد. کارها بی‌نظم و درهم گشت. در همین اوصاف و زمانها بود که در سرزمین تازیاند دشت سواران نیزه گذار یعنی سرزمین اعراب حکمرانی زندگی می کرد، نیکوکار و خداپرست به نام مرداس که همیشه در حال خدمت به مردمان سرزمین تازیان بود. او پسری داشت به نام ضحاک که در قسمت بعد می پردازیم به پیدایش ظهور ضحاک و حمله به جمشید شاه. مرسی از نگاه زیبای شما. با سابسکرایب و لایک از ما حمایت کنید تا ویدیو بعد. بدرود. چنان است گیتی کجا خواستم، خور و خواب و آرامتان از من است، همان کوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاه.